أنا اللي بقرر صلاحية أو عدم صلاحية القصص للنشر. مين لك كان أستاذ؟ مثل ما بتعرف الأستاذ برهان كاتب قصة مهم وهو المرجع الأدبي لجريدتنا. طيب ممكن أعرض شيء من نتاجي على الأستاذ برهان؟ بكل سرور، ليش لا؟ معك شيء هلا؟ إيه طبعاً معي. وإن شاء الله بتنال إعجاب الأستاذ برهان. تكرم عينا. على كل الأستاذ برهان رح بمر بكرة لعندي. شكراً كثير أستاذ. سلام به عزیزانم، امیدوارم حالتون خوب و خوش و سلامت و سرزنده باشید. با ویدیو دیگر از سری ویدیوهای علوم غریبه لایتناهی در خدمتتون هستم. عزیزان، بعضی از دوستان میان و برای من دایرکت و پیام‌های خصوصی در هر صورت برای میفرستن و میگن چرا نیستی. حقیقت رو از خودت چه بنهون. ببینید، من اومدم تمام علمی که داشتم، تمام آن چیزهایی که توی این 19 سالی که توی این حیطه هستم و با تو در میون گذاشتم با تمام وجود و این چیزهایی که داشتم بهتون میگفتم به معنی واقعی کلمه. اینهایی که توی علوم غریبه توی یوتیوب و کانال های تلگرام و یا هر جایی دارم میبینم آموزش میدن، واقعیشون و استاد واقعیشون شاید به تعداد انگشتان یک دست هم نرسن. این نظر خودم هست و نظر همه محترم هست. عزیزانی که دنبال کنند کانال ما نیستن، لطفاً دکمه سابسکرایب بزنن، دنبال کنند، برای من کامنت بنویسید. اگر دوست داشتید ویدیو لایک کنید که به عزیزان بیشتری برسه. ویدیو رو به اشتراک بگذارید و یه چیزی رو یادم رفت مثل همیشه زنگوله رو فعال کنید. در هر صورت خیلی ها اومدن و ازم پرسیدن چرا نیستی. اینو خواستم بهتون بگم چرا نیستی و گفتم دلایلشو و چرا دارم براتون میسازم. برای اینکه نمیتونم ازتون دل بکنم، ولی از قدیم گفتن دوری و دوستی، پس همونقدر که دارم براتون ویدیو میسازم به نظرم بهتره. بریم سراغ ویدیو. در مورد یه چیز جالب ازم پرسیدید چند نفر و گفتن رتبه ها چجوری هن توی علوم غریبه و چجوری رتبه بندی میشن. از نظر من رتبه ها به این شکل هستن. وجبت نغيب نجيب وقطب. ما 11 روزه داریم، 31 روزه داریم ریاضتشون ها و 91 روزه. در 20 سالگی میشه به رتبه وجبت رسید و کی اقدام میشه کرد؟ از 19 سالگی اقدام کرد و 20 سالگی میتونی وجبت بشی. نقیب 5 سال بعد از اون، یعنی در 25 سالگی. نجیب 6 سال بعد از اون، یعنی در 31 سالگی. و قطب 9 سال بعد از اون، یعنی در 40 سالگی. این نقیب دقیقا مثل همین ریاضت هاش و نجیب فقط یه چیزی فرق داره که 21 روزه هم داره. حالا شاید با خودتون بگید پس اینها چی هن و فرقشون چی هست. عزیزان من، همونطور که گفتم 5 سال تا بتونی به این رتبه برسی و 6 سال تا بتونی به این رتبه برسی و 9 سال تا بتونی قطب بشی، اینها هم به دردتون میخوره. اگر 11 روزه بگیری ریاضت، همون سیر رو طی میکنی. اگر 31 روزه بگیری فرق میکنه دیگه، 1 سال کمتر میشه، یعنی در 24 سالگی، در 30 سالگی و در 39 سالگی به رتبه برسید. و فرقش چی هست؟ فرقش چی هست؟ فرقش این هست که، البته اینجا هم یادم رفت بهتون بگم، اینجا 41 روزه داریم. 41 روزه علاوه بر اینها 41 روزه هم داریم و این 21 روزه داره اما 41 روزه نداره. اوکی شد؟ و بعد از اون، البته اینجا دیگه این ارتقاها به دردتون نمیخوره، دیگه نمیخوره به این، فقط در وجبت هست. و اگر مستقیم برای وجبت گرفتن 91 روزه برید، 1 سال و 2 سال به این اضافه میشه، یعنی 3 سال، یعنی در 37 سالگی میتونید به قطب برسید.
و یه چیز خیلی خیلی مهم، خیلی خیلی مهم هست که بهتون بگم. عزیزان من، همینطور که ببینید وجب نقیب نجیب قط میتونیم بشیم ما آدم ها موکلین. اگر خواستم در مورد رتبه، اگر خواستم براتون توضیح بدم در مورد رتبه هاشون، هم براتون توضیح میدم، ولی یه چیز مختصری بهتون بگم. موکلین هم رتبه بندی هستند، رتبه بندی هستند. اما اینجا یه چالش به وجود میاد. ببینید وجب نقیب نجیب، خب ما فرض میکنیم اینی که الان نجیب داره، موکل نجیب داره، اینم نگفتم. ببینید اینجا، اینجا وجب نقیب نجیب قطب، شما در قطب بودن دیگه نمیخواید، در نجیب بودن، در نقیب بودن نمیخواید، اصلا لازم نیست، لازم نیست شما موکل بگیرید دیگه، چون موکل دارید. ولی در قطب بودن، موکلی که میگیرید میتونید این موکل رو عوض کنید، بگید یه موکل با ارتقای رتبه بالاتر بگیریم. اینجا نمیتونید بگید که موکل با ارتقای رتبه بالاتر بخوام، ولی قطب نه، میتونید ارتقای رتبه بگیرید با موکلی که ارتقای رتبه داره. و اما اگر شما، چون این موکلی که با شماست، این موکلی که با شماست هم یه چیز دیگه، اگر وجبت بود و با شما اومد میتونه ارتقای رتبه بگیره، و اما ولی ارتقای رتبه اون بر اساس سالها نیست، بر اساس فعالیتشه، یعنی فعالیتی که داره. اوکی؟ یعنی ما فرض میکنیم این موکل، ما میگیم بر اساس قدرت، چون نمیخوام توضیحش بدم الان، موکل با قدرت 20، با قدرت 40، با قدرت 60، درست؟ با قدرت 60. اگر موکلی که با قدرت 20 اینجا داشتید و رفتید اینجا توی قطب، و موکلی که دارید به رتبه 40، نه رسید به 50، دیگه نمیتونید اینو داشته باشید، دیگه نمیتونید داشته باشید، باید یک ریاضتی رو بگیرید. اون ریاضت 5 روز است و موکلتون عوض بشه، بازم یکی با قدرت 40 بگیرید. مثال دارم میزنم، با قدرت 40. و اما اینو ما اگه فرض کنیم قدرتش 80 هست و این 60، درست؟ اگر شما 60 بودید، اگر شما 60 بودید، موکلی که دارید 60 بود و شما هنوز نرسیدید به قطب بودن، ببینید به قطب بودن نرسیدید، به قطب شدن، و اینی از 60 رسید به 70، اینجا دیگه لازم نیست عوضش کنید، هیچ لزومی نداره، میتونه باهاتون بمونه تا قطب بشید، چون سرده باتون بود. ولی اگر عوض شد و شما اونی که 60 بود شد 70، نه قبول نیست، الا از اینجا شروع بکنه باتون، بیاد تا اینجا و بیاد تا اینجا و ارتقای رتبهش برسه به 70، هیچ مشکلی نداره. و اگر قطب شدید رتبهش 1300 هم بشه، 2000 و هر 1000 باشه، هیچ مشکلی نیست، میتونه باتون باشه. دوستتون دارم خیلی زیاد، اندازه وزش باد. خدا حافظ عزیزان من.